108 مگاپیکسل، فیلمبرداری 8K، 6.9 اینچ، 5000 میلی آمپر ساعت و 16 گیگ. اینا همه عددهای رویایی آخرین نسل پرچمدار سامسونگه. پرچمداری که اسمشو گذاشته سامسونگ گلکسی S20 اولترا. سامسونگ سال 2020 رو با بالا بردن عددهای پرچمدارش شروع کرد و خب ادعای زیادی هم روی ویژگی‌های فنی این گوشی داره. ولی اگه بخواید از دو سه تا ایراد این گوشی چشم پوشی کنید، این گوشی فوق‌العاده میتونه براتون باشه که بیشتر هم میتونم بگم برای کاربرای حرفه‌ای ساخته شده تا استفاده عادی. قبل از اینکه بریم ببینیم S20 اولترا چه ویژگی‌هایی داره و میتونیم اون رو بررسی کنیم، پیشنهاد میکنم که کانال ما رو سابسکرایب کنید و حتما اون زنگ بغلم بزنید که زودتر از بقیه از برنامه ما مطلع بشید. قطعا همه ما وقتی یک گوشی رو برای دفعه اول دستمون میگیریم، با خوش دست بودن و طراحیش بیشتر میتونیم جذب اون گوشی بشیم. S20 اولترا یک گوشی خوش دست نیست و میتونم بهتون بگم که کار کردن با یک دست با اون برای خیلی ممکن راحت نباشه. گوشی به خاطر اینکه صفحه نمایش خیلی بزرگی داره باعث شده که طراحی بزرگی هم داشته باشه و این بیرون زدگی ماژول و دوربیناش باعث شده که این مسئله بدتر هم بشه و S20 اولترا گوشی خوش دست و خوش ساخت برای خیلی‌ها نباشه. و وقتی روی یک میز میذارید تا با گوشی کار کنید، قطعا برآمدگی دوربین باعث میشه که کار کردن با گوشی اذیت کننده باشه براتون. بازم مثل همیشه از ترکیب آلومینیوم با شیشه توی ساخت گوشی استفاده شده و پشت و جلوی گوشی با گوره گلس 6 محافظت میشه. تقریبا سمت راست گوشی دوباره دکمه‌های ولوم می‌بینیم با دکمه پاور گوشی. سمت چپ گوشی هیچ درگاه خاصی یا هیچ دکمه خاصی قرار نگرفته. جایگاه SD کارت و شیار سیم کارت هم بالای گوشی برای خودشون جا پیدا کرد. پایین گوشی هم باز ما پورت تایپ C رو داریم با اسپیکرهای با کیفیتش که میتونم بگم اسپیکرها حتی توی حجم صدای بالا واقعا صدای با کیفیت و استریو براتون پخش میکنه و خب جای خالی جک 3.5 میلیمتری هدفون هم توی گوشی‌های پرچمدار بازم دیده میشه. همیشه سامسونگ به خاطر صفحه نمایش‌های فوق‌العاده‌ای که توی گوشی‌هاش مخصوصا توی گوشی‌های پرچمدارش استفاده می‌کنه تحسین شده بود و هست و حتی توی سال 2019 و سال 2020 با معرفی کردن گوشی‌های تاشوش بیشتر این جایگاه بر خودش ثابت کرد و حتی من توی یک برنامه جدا توی دیپ تاک در مورد صفحه نمایش‌های تاشو بیشتر صحبت کردم و پیشنهاد می‌کنم براتون توی اونو از توی این لینکی که این بالا قرار میدیم حتما کامل ببینید. از این موضوع بگذریم و بیایم روی صفحه نمایش 6.9 اینچی سامسونگ S20 اولترا. یک صفحه نمایش که سامسونگ اسمش رو امسال گذاشت سوپر امولد 2X و 2X اون اشاره به رفرش ریت بالای این گوشی داره و مهمتر از همه رفرش ریت 120 هرتز که امسال سامسونگ اون توی پرچمدارهای جدیدش به کار برده و موقعی که شما روی 120 هرتز با گوشی کار کنید دیگه محاله که شما برگردید به رفرش ریت 60 هرتز. ولی رفرش ریت 120 هرتز توی رزولوشن اصلی گوشی که 3200 در 1440 کار نمیکنه و شما مجبورید که به خاطر مصرف باتری کمتر بیا روی رزولوشن FHD پلاس باش کار کنید، یعنی 1080 در 2400 و امکان داره که بعداً سامسونگ توی آپدیت های بعدی این قابلیت رو به گوشی اضافه کنه که بتونید توی رزولوشن اصلی گوشی هم از این رفرش ریت بالا استفاده کنید. حاشیه‌های خمیده S20 اولترا به نسبت نسل قبلیش یعنی S10 خیلی کمتر شده و این باعث شده که موقع کار کردن با گوشی دیگه لمس ناخواسته با اطراف گوشی نداشته باشید. ولی یادتون نره S20 اولترا گوشی نیست که به راحتی بتونید با یک دست باش کار کنید. سامسونگ بازم مثل نسل قبل سنسور اثرانگوش اولتراسونیک رو داخل صفحه نمایش گوشی قرار گرفته و بخوام از نظر سرعت و عملکرد با نسل‌های قبلی و حتی با نوت 10 مقایسه کنم، باید بهتون بگم که از نظر سرعت و دقت خیلی بهبود پیدا کرده و به راحتی انگشت شما رو شناسایی میکنه. یه نکته دیگه که توی صفحه نمایش گوشی کمتر جایی بهش اشاره شده اینه که رفرش ریت لمس گوشی حدود 240 هرتزه و این باعث میشه که توی بازی‌ها و کار کردن با گوشی لمس‌های خیلی با دقت بالایی رو داشته باشیم و پاسخگویی خیلی سریعتری رو از سمت گوشی دریافت کنیم. این گوشی اولین پرچمدار سامسونگه که به صورت پیش‌فرض با اندروید 10 و One UI 2.1 عرضه شده. One UI 2.1 به جز تغییرات کمی که توی نوتیفیکیشن‌ها و توی لاک اسکرین گوشی داره، بیشتر چیز قابل توجهی که کاربر ببینه نداره و اکثر تغییراتش توی ستینگ گوشی و جای نهفته گوشی به کار گرفته شده تا شما بتونید از این UI اختصاصی که سامسونگ داره بیشتر لذت ببرید. اگه کنفرانس معرفی پرچمدار سامسونگ رو داشتید نگاه می‌کردید، حتما متوجه شدید که سامسونگ قسمتی از
از فیلمبرداری مراسم رو با گوشی S20 اولترا داشت انجام میداد و خب این کار خیلی پر ریسکی بود و قطعا سامسونگ به خاطر نشون دادن قدرت فیلمبرداری و عکاسی این گوشی این کارو کرد. سامسونگ از ترکیب 3 دوربین و یک لنز تشخیص عمق برای نشون دادن قدرت فیلمبرداری و عکاسی این گوشی استفاده کرد. لنز اصلی 108 مگاپیکسلی، دوربین اولترا واید 12 مگاپیکسلی و در نهایت لنز تلفوتو 48 مگاپیکسلی بازیکن‌های اصلی دوربین S20 اولترا است. لنز اصلی 108 مگاپیکسلی S20 اولترا با تکنولوژی توسعه یافته خود سامسونگ که اسمش رو گذاشته ایزوسل برایت HM1 ساخته شده و بزرگترین لنز دوربین‌های در حال حاضر موبایلی دنیاست. و خب اون چیزی که سامسونگ از مشخصات این دوربین و این لنز به ما گفته اینه که این لنز برای کارکردش از پردازنده خود گوشی استفاده نمیکنه و از یک سری آرایه پردازشی نهفته‌ای که توی خود لنز گوشی قرار گرفته کار میکنه و این باعث میشه که پروسس خیلی سریعتری داشته باشه. با چیزی که سامسونگ از مشخصات گوشی و این لنز گفته اینطوری که این لنز برای کار کردن از پردازنده خود گوشی زیاد استفاده نمیکنه و از یک سری آرایه پردازشی نهفته‌ای که داره برای پروسس عکس و فیلمایی که میگیره استفاده میکنه. یه تکنیک دیگه هم که توی این لنز استفاده شده تکنیک سوپر پیدیه که به گفته خود سامسونگ قراره که توی فوکوس کردن خیلی سریع توی عکاسی به ما کمک کنه، ولی فعلا توی بعضی از عکاسی‌ها و فیلمبرداری دیده شد که این فوکوس کار نمیکنه به درستی و در نهایت زوم 3 برابری بدون افت کیفیت با لنز 12 مگاپیکسلی و فیلمبرداری 8K با نرخ 24 فریم از ویژگی‌های اصلی این گوشیه. اسپیس زوم عبارت که سامسونگ زیر ماژولای دوربین اینو نوشته و توی اکثر تبلیغاتش هم روی این جمله خیلی تاکید داشته. پس با هم دیگه ببینیم که این عبارت دقیقاً چیه و دقیقاً چه کاری میکنه. این گوشی برای رسیدن به این زوم بالا نیاز به دوربین 48 مگاپیکسلی خودش داره. این لنز تلفوتو بسته به شرایط نوری که داره کار میکنه و با اون عملکرد پیریسکوپی که داره نور رو با زاویه 90 درجه به سمت حسگر خودش میتابونه و باعث میشه که فاصله کانونی بالاتر بره و در نهایت باعث میشه که شما زوم 4 برابری اپتیکال رو داشته باشید. عکسای گرفته شده با همه لنزهای دوربین تقریبا میشه گفت از نظر رنگ و کنتراست واقعا بی‌نقصه و برنامه عکاسی و فیلمبرداری تقریبا برای همه کاربرای سامسونگ آشناست و چیز زیادی به این برنامه اضافه نشده. ولی تجربه عکاسی بین نوت 10 و S20 توی عکاسی اولترا واید زیاد تغییر نداشته. چرا؟ چون که جفتشون از یه لنز 12 مگاپیکسلی اولترا واید استفاده میکنن. ولی دوربین گوشی تو حالت لایو فوکوس مشکل داره و جداسازی سوژه از پشت زمینش دقیق و به خوبی کار نمیکنه. هرچند سامسونگ گفت که میخواد با آپدیت نرم افزاری مشکل درست کنه، ولی با اینکه ما این گوشی رو آپدیت کردیم بازم این مشکل درست نشد. سامسونگ با اضافه کردن نایت مود در صدد این بود که اون مشکل همیشه‌ای که ما با گوشی‌های سامسونگ داشتیم، اونم تعکسی نور کم، یعنی حاله‌های زرد رنگ توی عکسامون دیدیم، این مشکل رو برطرف کنه. ولی میتونم بگم که توی نسل قبلی پرچم‌دارش و حتی توی میان رداش موفق نشد این کارو بکنه. ولی با معرفی S20 میتونم بهتون بگم که این مشکل به درستی حل شده و سامسونگ S20 اولترا توی عکاسی با نور کم فوق‌العاده است. و همچنین میتونید برای خرید این گوشی و دیدن مشخصات کامل سخت افزاری گوشی به لینک توی توضیحات قرار میدیم مراجعه کنید. توی زمینه فیلمبرداری S20 اولترا میتونه براتون فیلم‌های 8K رکورد کنه و این فیلمبرداری 8K هم روی لنز 108 مگاپیکسلی براتون انجام میده و اون لنز رو براتون کراب میکنه تا بتونید فیلم‌های 8K با نرخ 24 فریم بر ثانیه رو برای خودتون رکورد کنید. ولی ایراد که این فیلمبرداری داره اینه که شما افکت‌های ویدیویی نمیتونید روی ویدیوهای 8K تون اعمال کنید و اتوفوکوس این دوربین توی فیلمبرداری 8K به خوبی کار نمیکنه. S20 اولترا با هر سه تا دوربینش امکان فیلمبرداری 4K و فول HD رو داره، ولی فقط میتونید با لنز اصلی فیلمبرداری 60 فریم داشته باشید و از سمت دیگه قابلیت سوپر استدی، لایو فوکوس ویدیو و همچنین تغییر سوژه خودکار فقط با فیلمبرداری 30 فریم بر ثانیه قابل استفاده است. S20 اولترا توی بازارهای آمریکا و چین با CPU اسنپدراگون 865 به بازار عرضه میشه و توی بقیه بازارها با CPU اگزینوس 990 و در کنار این CPU 12 یا 16 گیگ رم LPDDR5X میتونید داشته باشید. رم‌های جدید سامسونگ به نسبت رم‌های DDR4 که توی نسل قبلی داشت سرعت بالاتری داشت و 16 گیگ رم به تنهایی میتونه پاسخگوی نیاز هر کاربری باشه. سامسونگ به خاطر نشون دادن قدرت پردازشی و رم بالای این گوشی یک قابلیت نرم افزاری به این گوشی اضافه کرده. شما میتونید اون اپلیکیشنی که دوست دارید رو برای همیشه توی تسک منیجر گوشی پین کنید و اون اپلیکیشن به هیچ وجه بسته نمیشه. از نظر منطقی S20 اولترا با همچین صفحه‌نمایش بزرگ با رفرش ریت بالایی که داره نیازمند یک باتری قوی هم بود و خب سامسونگ هم تو این زمینه کم نذاشته و یک باتری بزرگ 5000 میلی آمپر ساعتی توی S20 اولترا به کار برد. میتونم بهتون بگم که گوشی وقتی که روی رفرش ریت 120 هرتز باشه و تقریبا با استفاده نیمه سنگین تا حدود یک روز بهتون باتری میده و خیال شما رو از شارژ کردن مداوم بهش راحت میکنه.
ولی توی استفاده سبک و روی رفرش ریت 60 هرتز میتونید تا 2 روز برای استفاده این گوشی باتری داشته باشید و این گوشی بدون خاموشی براتون کار کنه. توی جعبه گوشی هم مثل نوت 10 یه شارژر 25 واتی داریم که میتونه حدود 1 ساعت و ربع طول بکشه تا گوشیتون رو فول شارژ کنه. ولی بازم مثل سامسونگ اون شارژر فوق سری 45 واتی رو داخل جعبه نذاشته و جداگانه به فروش میرسونه. S20 Ultra یه گوشی همه چی تمومه و میتونم بگم که بیشتر برای کاربرای حرفه‌ای ساخته شده تا بتونن نیازهای خودشون رو برطرف کنن. هرچند مشکلات نرم افزاری که این گوشی داره قطعا میدونید که بدون نگرانی در آینده با آپدیت‌های نرم افزاری درست میشه. و اگر که توانایی پرداخت برچسب قیمت $1400 این گوشی رو دارید، این گوشی بهترین انتخاب میتونه برای شما باشه. خیلی ممنونم که این برنامه رو دیدید. اگر نظری در مورد S20 Ultra دارید، اگر قصد خرید این گوشی رو دارید یا اگر این گوشی رو خریدید، حتما نظرات خودتون رو از این گوشی زیر این برنامه برای ما کامنت کنید و اگر که از این ویدیو خوشتون اومد لایک و سابسکرایب توی یوتیوب با پاراد یادتون نره و میتونید ما رو با اصلا ویدیو شوکه از توی شبکه‌های اجتماعی توییتر، اینستاگرام و